الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین. حاضرین عزیز و گرامی و بینندگان، کسانی که بیننده درس های ما بودین، خواستم درباره فضیلت روزه گرفتن در ماه شعبان که فعلا ما شما در آستانه ماه شعبان قرار داریم، ماهی است که قبل از رمضان. درباره فضیلت عبادت در شعبان و خصوصا روزه گرفتن، یک فضیلت است، یک ثواب است، واجب نیست، فرض نیست. اگر کسی در ماه شعبان قندیل ها روشن میکنه، گروب ها روشن میکنه، در مسجد اجتماع میکنه، شب نشینی ها میکنه، نماز ها را با جماعت میخوانه، این بدعت است. ولیکن نفس فضیلت روزه گرفتن شعبان احادیث آمده است. شاید اگر برادرها اعتراض بکنه، ولیکن نه، فضیلت هست. در باب فضیلت جایز است که آدم روزه بگیره و چون رسول گرامی گرفته. چرا حدیث است؟ لأن النبي صلی الله علیه وسلم کان یصوم شعبان کله. تمام ماه شعبان رسول علیه السلام تا روزه میگرفت. میگه تمام ماه شعبان چه میگرفت؟ روزه میگرفت علیه السلام. میگه چرا کسی سوال کرد که رسول علیه السلام چرا ماه شعبان مبارک شما روزه میگیرین؟ باز علیه السلام فرمود که یرفع الله اعمال العباد كلها فی هذا الشهر. خدا متعال اعمال بندگانش را در این ماه به حضور ذات اقدس که رفع برده شد، باز اونجا در اعمال نامه ما و شما که روزه و روزگیری و عبادت بود، الله متعال ثواب بیشتر نصیب میکنه. یک حدیث. دوم، اتان جبرائیل علیه السلام لیلة نصف من شعبان. علیه السلام میفرماید که در شب نصف شعبان بود که حضرت جبرائیل علیه السلام به نزد ما آمد. رسول علیه السلام میگه جبرائیل علیه السلام پیک وحی والا پیش من آمد، به من گفت. چه گفت؟ یا محمد صلی الله علیه وسلم هذه لیلة تفتح فیها ابواب السماء. این ماه شعبان ماهی است که دروازه های رحمت الله باز میشه. بخیر نماز بخوان، سرت را بلند کن و دعا بکن. به ما حضرت جبرئیل علیه السلام میگه پزد 300 باب رحمت الله در شب شعبان باز میشه. چه رقم؟ گفت یا یفتح فیها 300 باب من الرحمه. 300 دروازه یا 300 نوع رحمت الله در شب شعبان، خصوصا در شب 15 در زمین نازل میشه از طرف الله، به خاطر بخشش و رحمت کردن خدا به بندگان. خدا متعال تمام بندگانش را میبخشه. من لا یشرک بالله شیئا، کسی که شریک به الله مقرر نکرده باشه، ساحر نباشه، جادوگر نباشه، شراب نوش همیشگی نباشه، مصر به زنا نباشه، همیشه اصرار به زنا کردن نباشه، سود نخوره، عاق والدین نبوده باشه، سخنچین نباشه، قطع صله رحم کردگی نباشه، دیگه کلگیش میبخشه. یعنی مشرک نمیبخشه، همیشه شراب نوش نمیبخشه، پدر عاق و مادر عاق نمیبخشه، قطع صله رحم میکردگی را نمیبخشه، همیشه زناکار نمیبخشه، سودخور را نمیبخشه، دیگه الله متعال کلگیش میبخشه. الا که اینام چی کنه؟ حتی یتوب و یترکو، تا اینکه توبه کنن و امین زنا و شراب را ترک کنه، باز الله میبخشه. باز فخرج النبی صلی الله علیه وسلم فصلى علیه السلام برآمد در نماز شروع کرد و بکا گران هم کرد، میگه فی سجوده در سجدش. باز دعا کرد که پروردگار پناه میبرم از سخط و غضبت. باز ثنای الله را گفت، توصیف الله را کرد. این حدیث صحیح متفق علیه ذکره صاحب صحیح الجامع الصغیر جلد 1 صفحه 594 رقم حدیث 3095 متفق علیه گفته. یعنی یک فضیلت است. دروازه های رحمت الله باز میشه، الله متعال سرتان رحم میکنه، مشمول و شامل رحمت الله شوید. چه میشه که سحری بخیز، یک تهجد هم بخوان، تهجد بخوان، فردا یک روزه بگی فضیلت داره. فرض نیست، واجب نیست، فقط یک نفل است، فضیلت خاص خود داره. متوجه هستین؟ یک حدیث. در دیگر حدیث هم آورده علیه السلام
من صام 3 ایام من اول شعبانه، کسی که 3 روز اول ماه شعبان روزه گرفت. دیگه باز دیگه چی میگه؟ و 3 ایام من اوسط، 3 روز در وسطش هم گرفت، مثلا 13 14 15. و 3 روز اخیر هم گرفت. کتب الله له 70 کمن عبد الله 70 عاما. 3 روز از اول ماه شعبان روزه بگی، 3 روز از وسطش بگی، 3 روز از اخیرش بگی، خداوند متعال ثواب 70 ساله به پای تو می نویسه. 3 روز از اول شعبان روزه گرفتن، 3 روز از وسط، 3 روز هم از اخیرش. 3 روز وسطش حوادث آمدگی است، یوم البیضه میگه، روزهای سفید، یعنی ماهتاب خوب روشن شود، 13 14 15. از اول شعبان 3 روز، از وسطش که یوم بیضه 3 روز، آخرم 3 روز. الله متعال ثوابی کسی که 70 سال خدا را عبادت کرده باشه، خدا متعال در 9 روز روزی تو ثوابی 70 ساله را برات عطا میکنه. و این مات فی تلک سنه مات شهیدا. اگر در همین سالی که تو شعبان روزه گرفتی وفات کردی، شهید وفات میکنی. ایرم ذکره الحافظ المنذری فی ترغیب جلد 3 صفحه 343. و عزاه بیهقی گفت و اسناده ضعیفون، این حدیث اسنادش ضعیف است، سند ضعیف است، لیکن در بخش فضیلت و ترغیب دیگران بر عبادت هیچ مشکل نداره. لیکن چراغ در نتین، شمع در نتین، در مسجد تجلیل نکنین، گروپا رو روشن نکنین، نمازار در شب جماعت نکنین، اونا بدعت است. فقط نفس روزه گرفتن، فقط روزه بگیرین، ذکر بکنین، شب 2 رکعت تهجد بخوان، هیچ مشکل نداره. این 2 حدیث با شما پیشکش کردم، این سندش هسته. دیگه اول شعبان خو رفت ان شاء الله، شب جمعه شاید جنتری رو ببینین، شاید شب جمعه یا شب شنبه 15 شعبان بوده باشد، فضیلت روزش خیلی زیادتر است. چرا علیه السلام میگه هیچ ما را مثل شعبان با روزه زیاد نمیگیره. دیگه ما هم روزه داشت مبارک، شعبان از زیادترینش روزه میگیره. خو از این فهمیده میشه که علیه السلام فضیلت خوبتر در این ما برش پیام آمده، روزه را بیشتر میگیره. و ماه شعبان آمدگی به ماه مبارک رمضان است. آمدن شدن در عبادت فرضی دیگری یه جمله فضیلت است، فضیلت دارد، هیچ مشکل نداره، ثوابش زیادتر است. روزه بگیرین، هیچ مشکل نیست. اگه برادرها شاید تو یک پیامای منفی بود که بدعت است، مولای صاحبا قربانتان شوم، این مردم روزه گرفتنش خیر چی مانع میشه؟ روزه ثواب داره، روزه سپر در برابر شیطان است، روزه سپر در برابر شهوات و نفس است. بزن علیه السلام پنجشنبه دوشنبه روزه بگی گفته. های ماه شعبان که علیه السلام خودش روزه گرفته، بان امتش هم یک روزه بگیره، ثواب داره، فضیلت داره. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. حامیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلة مبارکه. آیه 3 سوره دخان یا از اول سوره دخان مسئله ای را در اینجا اشاره میشه عزیزان گرامی که او مسئله روزه شعبان است. عزیزان گرامی، پروردگار جل جلاله بندگانش بسیار دوست دارد. در بعضی ماها چانس ها به بندگانش الله داده، لطف و مهربانی کرده، فضیلت ها را برشان داده. یک از جمله فضیلت ها در ماه شعبان مبارک چند چیز است که اون عمل را بنده انجام بده، پروردگار به او ثواب و فضیلت ها، پاداشت ها عطا میکنه. در مسند امام احمد رحمت الله علیه آمده رسول صلی الله علیه و سلم فرموده که در بین پیش از رمضان و در بین رجب و خلاصه رمضان یک ماه هست به نام ماه شعبان. علیه السلام فرموده بعد از رجب پیش از رمضان، یعنی در بین ماه رجب و رمضان شعبان یک ماه هست که اون ماه را باید شما چی بگیرین؟ روزیش بگیرین، در اون ماه تلاوت قرآن بکنین، اگر صدقات و خیرات بکنین، این بهتر است. چرا؟ علیه السلام باز فرموده که اعمال انسان ها به طرح پروردگار بالا می رود. چی خوب است که انسان ها در این ماه روزه داشته باشه.
اعمالی که راجستر و محضر پروردگار میشه با روزه بودن چی بهتر است. بنان خواستیم درباره فضیلت شعبان با شما لحظات از حدیث اشاره کنم. اما عزیزان گرامی، به شکل اجتماع کردن در ماه شعبان، خصوصا شب 15 که شب براءت نام داره، اجتماع بزرگ غذاها پخته کردن در مسجد، شبها تهجد را جماعت کردن، اینا سند قوی نداره. فقط می توانی که در شب 15 شعبان یا به طول همین ماه چند روزی که روزه است روزه بگیری، این سند داره. ولیکن باز هم علما سر از این خیر تحقیق کردن، چون باب فضیلت هست. اگر کسی در این ماه روزه میگیره یا تهجد میخوانه به خاطر فضیلت، در این باره احادیث اگر ضعیف هم بوده باشه، عمل کردن در فضیلت جایز است به اعتبار طرق تعدد اعمال مسلمانان نیک. در باب فضیلت اعمال انجام دادن در ماه شعبان جایز است و هیچ مشکل نداره. و یک حدیثی را که ما پیدا کردم از ابی هریره رضی الله تعالی عنه روایت است. عن ابی هریره رضی الله تعالی عنه انه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اتانی جبرائیل لیلة نصف من شعبانه. رسول علیه السلام فرماید که به نزد من در شب که نصف ماه شعبان بود حضرت جبرائیل علیه السلام آمد و قال، جبرائیل گفت یا محمد صلی الله علیه و سلم هذه لیلة تفتح فیها ابواب السماء و ابواب الرحمه. ای رسول علیه السلام، در 15 شعبان شب براءت شبی است که در این شب باز کرده می شود دروازه های آسمان را از طرف پروردگار و باز کرده می شود دروازه های رحمت پروردگار را در این شب. فقم و صل ورفع راسک و یدیک الی السماء. برخیز، نماز بخوان و دعا بکن به پروردگار. رسول علیه السلام بعد از حضرت جبرائیل پرسان کرد چقدر رحمت پروردگار در این شب نازل میشه که انسانها و مسلمانان به تهجد برخیزد، به دعاها و نیایش برخیزد و روزه بگیرد. گفت 300 باب از رحمت پروردگار در شب براءت نازل میشه. فیغفر الله تعالی لجمیع من لا یشرک بالله شیئا. پروردگار میبخشه در این شب کسانی که توبه میکنه، از الله معذرت میخواهد، در شب براءت الله متعال میبخشه، بجز مشرک را نمیبخشه. مگر جادوگر، کاهن، اینا را هم نمیبخشه. مگر همیشه شراب نوش را در این شب نمیبخشه. کسی که اصرار به زنا میکنه، زناکار مصر، همیشه شله به زناست، الله نمیبخشه. و آکل الربا، سودخور، رشوتخور را الله در این شب نمیبخشه. و عاقل والدین، کسی که پدر و مادر را ناراض کرده، آزار داده، عاق والدین شده، او را نمیبخشه. سخنچین را الله در این شب نمیبخشه. کسی که صله رحمی را قطع کرده، از برادر مسلمانش خفه است، او را الله در این شب نمیبخشه. فإن هؤلاء لا یغفر لهم. این گروه را الله در شب براءت و شب شعبان هم 15 نمیبخشه. حتی یتوبوا او یترکوا. لیکن اینا را باز الله میبخشه، اینا توبه کنه، از سخنچینی دست بگیرن، از قطع صله رحمی دست بگیرن، پدر آزاری را بگذارن، رشوت و سود را بگذارن، از کسانی که رشوت گرفته حقوق العباد معافی بخواهند و دیگه این گناه ها را ترک کنه و توبه کنه، باز پروردگار میبخشه. فخرج النبی صلی الله علیه و سلم، نبی اسلام برآمد، فصلی، باز نماز خوان و بکا گران کرد فی سجوده، در سجدهش. و هو یقول، رسول الله السلام در سجده و در دعا و در نمازهای تهجد در 15 شعبان چه دعا میکرد؟ یقول علیه السلام میگه اللهم اینی اعوذ بک من عقابک. ای پروردگار، من پناه میجویم از تو، از عقابت، از عذابت، و سخطک، از گرفتت، از غضبت. لا احصی ثناء علیک. ما حساب کردن نمیتونم ثنا و توصیف را به تو. انت کما اثنیت علی نفسک. اون ستایش و بزرگی که به نفس خود بیان کردی و چین بزرگی که تو در ذات خود داری، او قدر من ثنا و ستایش کردن تو را کردن نمیتونم پروردگار. فلک الحمد حتی ترضا. خلاصه به تو حمد و ستایش است حتی ترضا، تا اینکه تو راضی بشوی. این حدیث را صاحب صحیح الجامع الصغیر جلد 1 صفحه 594 رقم حدیث 3095
این حدیث را ذکر کرده. عزیزان من، به اعتبار فضیلت اگر ما روزه میگیریم، روزش مسلم حدیث آمده که علیه السلام گفته ما روزه میگیرم، مردمان غافلن، باید روزه بگیریم. و این ماه تهجد باید زیاد بخوانیم. یک کار دیگه تلاوت های قرآن کریم را بکنیم. چرا؟ این ماه است که بعد از این خدا متعال قرآن کریم را در ماه بعد از این نازل میکنه که ماه رمضان مبارک و شب قدر است. بنابراین در این ماه چند چیز باید انجام داده شود. تلاوت ها کرده شود در این ماه، روزه گرفته شود، باید صدقات هم کرده شود، خیرات هم کرده شود. فضیلت خود و باب فضیلت داره، ثواب خود دارا هست. اما عده بزرگان از شعبان یک رمز دیگری را کشیدن. یک رمز دیگری را شعبان گفته 5 حرف است. 5 حرف است. پروردگار به هر حرف از این که اگر ما در این ماه خوب عبادت زیادتر انجام بدیم و تلاوت ها بکنیم، الله متعال به او به هر حرفش یک مخفف بزرگان نقل کرده و ثواب دارد. شعبان شین بشین از شرف و شفاعت. اگر کسی شعبان روزه میگیره، عبادت انجام میده، از معصیت دست میگیره، خدا متعال این انسان با شرف میگردانه و عینش علا عزت و کرامت برش میده. شعبان حرف دومش عین است. هر کس که روزه بگیره و تلاوت بکنه، علیه السلام گفته بعد مردم غافل نباشه، در این ماه روزه ها بگیرن. هر کس روزه را بگیره الله متعال عزتمندش میسازه. و بایش البر، پروردگار برش خلاصی و بیرون رفت از گناه ها را نصیب میکنه. و بر و دیگه چی است؟ و خلاصی از آتش دوزخ و نفاق الله متعال به اینا عطا میکنه. الفش الفت الله برشان نصیب میکنه. زندگی محبت دار الله برشان نصیب میکنه. و به نونش پروردگار نور را و روشنایی های زندگی را، روشنایی های قلبی را برشان الله نصیب میگردانه. هر کس که ماه شعبان را روزه بگیرد، عبادت بکند، طاعت بکنه، من نه به شکل بدعتیش، فقط روزه بگی، تلاوت زیاد بکن و تهجد بخوان، یک قیش حدیث سند دارد، امی قدر هم انجام بده الله متعال عزتمندت میگردانه. سبب شفاعت رسول گرامی به تو میشه، تو را شفاعت میکنه، عزت الله میته، الله نیکویی برد نصیب میکنه، خلاصی از نفاقت میگردانه، انس و الفت برد میته، نور و رحمت را الله نصیبت میگردانه.